بینندگان محترم سلام عرض میکنم. خسته نباشید به شما و همکاران سخت کوشیمون در صدا و سیما. خیلی متشکرم. حتما شما هم بسیار مواجه شدید با سوال مشخصی از سمت مردم در مواجهه‌های مختلفی که اتفاق میفته. از ما هم بعضی این سوال رو میپرسن که انتهای این جنگ چه میشود، تا کی ادامه خواهد داشت، آخرش چه میشود. شما پیش بینی دارید آقای دکتر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ابتداعا شهادت سرداران بزرگ اسلام رو و کشورمون رو، همچنین دانشمندان عزیزمون رو که دوستان نزدیک ما بودن، باید تسلیت بگم به محضر امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف و نایب بر حقش. ضمناً نباید دلتنگم باشیم. ان یمسسکم قرحون فقط مس القوم قرحون مثل، یعنی این مصیبت که ما وارد شد یا ضربه ای، نگران نباشید، دشمن هم مثل این دریافت کرده. به خداوند فرمود که لا تهنوا ولا تحزنوا، نترسید محزونم نشید و انتم الاعلون. و لذا ما روحیه‌مون در این جنگی که ما تحمیل شده و در این دفاع مقدس یه همچه روحیه است. بله، این سوال شما سوال خیلی خوبی است. به نظرم ما بحث امشبمون خیلی خوب بحث عملیاتی راحت مردم باشه. این سوال ناشی از ترس و اینا نیست، دغدغه خیلی صحیح مردم هست. ما اولین نکته این است که باید توجه کنیم ما در این جنگ یه معرکه است. در این معرکه ما البته یک عنصر کلیدی هستیم، ولی تنها عنصر کلیدی نیستیم. به این معرکه آمریکا درش نقش موثر داره، رژیم صهیونیستی داره، اروپایی بعضیا دارن. بنابراین باید اینجوری نیست که مثلا ما دستمون رو تکون بدیم بگیم جنگ اینجوری تمام میشه. تحولات خودش رو داره و ما طبیعتا در مقابل هر اقدامی از اونها ما هم اقدام داریم. اقدامات ما هم خودش مسیر بازکن هست. این نکته مهم. یکی دو تا قاعده کاری هست که توجه بهش دل آدم آروم میکنه. یکی این که ما اصلا دنبال درگیری و تجاوز اینا هیچ وقت نبوده و نیستیم. یعنی خودش خیلی مهمه که مثلا بعضی فکر میکنن که یه عده در ایران جنگ افروزن، دنبال جنگ، این چیزایی نیست. کلا ایران همچی استراتژی نداره. بله البته اون حمله بشه حتما دفاع میکنیم. پس این یه قاعده تذکرش آرام بخشه. یه نکته دیگه مهمی هم هست که علل اصول ما دنبال گسترش جنگ هم نیستیم. یعنی دلیل نداره یک جنگ گسترش پیدا کنه. ما استراتژیمون گسترش جنگ نیست. منتها اگر گسترش جنگ هم تحمیل شد مثل خود جنگ، ما براش چیز داریم، پیشبینی داریم. مثلا گسترش های جنگ چی هست؟ یکیش گسترش در خود عملیات هست. یعنی مثلا اولش چند تا منطقه نظامی رو میزنن و بعد منطقه مسکونی رو میزنن، بعد منطقه زیربنایی رو میزنن. خب ما طرفدار اینجور گسترش ها نیستیم، ولی خب اگه بیاد حتما ما هم مقابل مثل خواهیم کرد. دو تا گسترش هست که در پیشبرد جنگ، تحولات جنگ خیلی مهم هست. یکی این که منابع انرژی ما رو بزنن که یه مقدار شروع شده ولی حالا هنوز خیلی جدی نیست. و اگر صدمه جدی به تأسیسات انرژی ما وارد شه، ما یه قاعده خیلی قدیمی داریم از زمان جنگ تحمیلی، قاعده بسیار جا افتاده‌ای هست. و اون این است که اگه بنا بشه ما از نفتمون استفاده نکنیم، هیچ کسی استفاده نخواهد کرد. این خیلی معنا داره دیگه، میدونید معناش چیه. اگه بنا بشه تو اون خطا برن، من به نظرم همه کشورهای منطقه خلیج فارس و کسانی که از این نفت استفاده میکنن باید کاملا احساس نگرانی کنن، چون ما موضعمون، این قاعده ما خیلی روشن. من این قواعد میگم برای اینکه ملت ما احساس نکنه ما در فضای کوری داریم راه میریم. نه، قواعد خیلی قشنگی برای کارمون داریم. یکی دیگه مسئله گسترش و مسئله تجاوز به تأسیسات هسته‌ای ماست که اینم شروع کرده. البته مخالف این هستن که ما بیان بگیم این
ضربه ها سطحی بوده فلان بوده تاثیر نداشته، اینجوری نیست. حتی یک خراش به تأسیسات هسته‌ایمون برای ما جدیه. بله ما همه رو می‌سازیم هرچی از دست بده، ولی ما تحمل این خدشه ها نخواهیم داشت. این هم مسیر جنگ رو میتونه عوض کنه، یعنی میخوام بگم تحولات جنگ رو به شکل بده. خب اولا ما هم این کار رو خواهیم کرد متقابلا. یه آثاری در روابط بین الملل ما داره. حالا من نظر خودم رو میگم، شاید جمعی از دوستان ما هم با حدی موافق باشن. ما علل اصول باید هر گونه همکاری با آژانس رو الان معلق کنیم. معلق یک اصطلاح خاص خودشه، یعنی باید دوباره این نگوشیت بشه، دوباره اصلا باید بحث کنیم با سازمان ملل که این چه جور آژانسیه. تعلیق غیر از خروج و اینها هست. تعهداتمون در MPT هم باید معلق بشه. ما MPT رو بدمون نمیاد، ولی خب باید دوباره سازمان ملل ما بحث کنه که این چی هست، برای ما چی داره. یعنی معتقد به خروج نیستید؟ نه تعلیق یک موضوع بسیار درستی هست برای کار و ما باید رو اینا بحث کنیم. و حتی من فکر کنم ساختار مذاکرات ما، اون ساختار قبلی مذاکره اصلا فنسی بود، چون آمریکایی‌ها که مذاکره نبودن، یه چیزی نوشته بود ترامپ بگه حرف منو باید گوش بدید، این که مذاکره نیست که. حالا فکر می‌کنم با قلدری میتونه، بعد فهمید که قلدری نمیتونه. یعنی ما نمیترسیم. مثلا این جنگ ناشی از همینه، چون مذاکره در کار نبود که. ما البته خویشتن‌داری می‌کردیم، آمریکایی‌ها گفته بودن اینا رو باید قبول کنید. حالت می‌کنه قبول کنیم، میگن اینجوریه. بعد فهمیدن نه، ما خیلی مؤدبانه قاطعانه جلوی یه همچین قلدری می‌ایستیم. من به نظرم این فرمت مذاکره هم تغییر خواهد کرد. فرمت آینده با سازمان ملل محور باشه. سازمان ملل اگه حرفی اینا کیان که ما مخالف بزنن؟ سازمان ملل یک مشروعیتی داره در پیگیری تعهدات بین المللی. اینا که اینا چیکارن که باید صحبت کنن ما با آژانس با چیکار کنیم؟ سازمان ملل باید با ما وارد بحث بشه، اگه میخواد، اگه نمیخوادم که نمیخواد. یعنی من میخوام بگم چیزهایی که در آینده پیش خواهد آمد و لذا مواضع محکم ما و دفاع ما، اینها آینده جنگ و رقم میزنه. من معتقد نیستم که رژیم صهیونیستی بلافاصله فتیلر میکشه پایین، چون یک به اصطلاح شکست و ناکامی بزرگی هم برای خودش رقم زده، هم برای آقای ترامپ. آقای ترامپ امروز میخواست ژست شاهان رو بگیره و یک رژیم نظامی رو انداخت و خیلی قمپوز و بالا و پایین که خیلی مفتضح هم بود، ولی یک کلمه راجع به منطقه نتونست صحبت کنه، چون در یه همچه شرایطی که میخواست نیروی نظامی خودش رو به رخ بکشه میباشه دو کلمه راجع به منطقه و جهان بگه، هیچی نگفت، فقط راجع به کالیفرنیا و لس آنجلس و اینا صحبت کرد. این نشون میده اوضاعش خیلی خرابه. این نشون میده که هیچ امیدی به یه دستاوردسازی از این تجاوزشون ندارن، اگه داشتن گندش میکردن. پس اینها نشانه هایی است که ما باید افق آینده جنگ رو در نظر بگیریم. این جنگ، این تجاوزاتی که وجود داره ممکنه یه درجه هم باز تشدید بشه، ولی به نظرم با توجه به این قرائن مجبوری که خودشو به سمت پایین بکشه. یعنی خیلی طولانی مدت به نظر شما نخواهد؟ بعید باشه، بعید به نظر میاد. و چون اینجوری هست، لذا ما البته از اون طرف هم چون ما خویشتن‌داری داریم و ما اصلا طرفدار توسعه جنگ نیستیم. این یه بحث خیلی جدی است. البته من به نظر میاد که دو نکته کلیدی هم اینجا وجود داره. خب نقش آمریکا در این تجاوز کاملا آشکاره. آمریکا نباید فکر کنه قصر در میره. اصلا این فرض باید کلا کنار بذاره. منظورتون چیه که یعنی نمیذاریم قصر در بره و چگونه؟ نمیذاریم قصر در بره، چون برصد آمریکا منافع وسیع غیر مشروعی در منطقه پنهان کرده. اینجوری نیست که ما اینجا بترسیم، اینجا بشینیم بگیم طرف بیاد همه امکانات کمک به رژیم صهیونیستی رو از منطقه ما به کار بگیره، بعد اینجا فقط ما بگیم ما فقط با رژیم صهیونیستی طرفیم. چرا با خودش طرفیم؟ یعنی درگیر با آمریکایی‌ها خواهیم شد منظورتون؟ ببینید آمریکا باید انتخاب کنه. اگه بناس این حرفایی که آمریکا زد
که ترامپ اولش خیلی مستانه آمد گفت عجب اکسلنت، یعنی البته حرفای مفت از این آدم خیلی بعید نیست. بعد آمد گفت چیزای دیگه هم خواهد آمد، ولی اون چی که تا حال اتفاق افتاده شگفتی سازی های جمهوری اسلامیه. اون چیزی که اونا برداشت کردن اصلا چیزای شگفت‌آوری بوده. خب بنابراین معکوس شد. حالا اگر آمریکا بخواد همین مسیر رو ادامه بده باهاش میپردازه. فهمیده که ما هم اهل ترس اینا نیستیم. البته من حالا صحبت این با برادران عزیزمون در عراق دارم. البته ما دلمون میسوزه برای دولت عراق. دولت عراق اگه میتونست جلوی هر گونه سوء استفاده از فضای خودش علی ما میگرفت، طبیعیه، ولی خب نمیتونه، فضاش دست اوناست. من به نظرم طبیعتا حق مسلم ایران هست که انداللزوم ما از این فضا و سرزمینم برای دفاع خودمون استفاده کنیم دیگه، این طبیعی است. یعنی اونا با جلوشی میتونستن بگیرن که نمیتونن، ما میفهمیم که چرا نمیتونن. البته انشالله روزی میاد که میتونن. ما برامون عراق قوی مستقل و به دور از این فشارهای آمریکا خیلی مهمه. الان عراق بیشار است، فضاش که دست اوناست، توشم پایگاه دارن، پولش هم که باید بره چیز در نیویورک برگرده. اینا رو میفهمیم. حالا که اینجور هست طبیعتا ایران این حق مسلم رو داره، موجه رو داره که انداللزوم برای دفاع از خودش وای نسته بگه اینجا مرز عراق نیست. هم از فضا، هم از زمین، هم از دریاش قابل استفاده هست. و خیلی ها این سوال رو مطرح میکنن، یعنی زمانی که صحبت از خویشتن‌داری جمهوری اسلامی ایران میشه، حتی الان در زمانی که درگیر جنگی، باز جمهوری اسلامی ایران میگه که من همچنان دارم مدیریت میکنم جنگ رو، همچنان دارم خویشتن‌داری میکنم. خیلی از مردم میگن که الان دیگه خویشتن‌داری به چه معناست؟ اصلا معنای خویشتن‌داری دیگه اینجا وجود نداره، چنان بزن که بلند نشه. بله. یعنی یه چون در واقع چرا این اتفاق نمیفته؟ یعنی چنان بزنی که اصلا زودتر قائله تمام بشه. بله، قائله تمام میشه. این خویشتن‌داری آدم توانمند با خویشتن‌داری آدم ضعیف فرق داره. ما ایرانی ها از قرن‌های، یعنی هزاران سال مردان جنگ بودیم. مردان جنگ کسانی نیستن که مثل چنگیزخان یا فلان میگیرن شمشیر حمل. مردان جنگ در استراتژی هستن، میدونن چی میخوان. جنگ وسیله است نه هدف. ما بلدیم جنگ کنیم. این مثل جنگ تحمیلی. ما جنگ تحمیلی بردیم دیگه، همه میدونن و هیچ کسی فکر نمیکرد ببریم. این جنگ مدیریت تاش با ماست. منتها ما توانمندان عاقلی هستیم. یعنی جمهوری اسلامی مردم دولت و نظامشون رو خوب میبینن. دولت نظامش که حساب داره، حساب میکنه، سر موقع کار میکنه، صبوره، محاسبه‌گره، ته کار هم به دست میگیره. این رژیم صهیونیستی و آمریکا هستن که خراب کردن خودشون. ما این جنگ رو درست به آخر میرسونیم. آخرش کجاست؟ آخرش مقاصد ماست. مقاصد ما چیه؟ ما به آمریکا باج نخواهیم داد. رهبری آمریکا در منطقه نخواهیم پذیرفت. الان برخی تصورشون بر این هستش که اگر مثلا فردا رژیم صهیونیستی دیگه حمله ای رو مرتکب نشه، پس فرداش ما دیگه حمله انجام نخواهیم داد و قائله تمام میشه. آیا یک چنین سرنوشتی براش قابل پیش بینیه؟ ببینید، فرض کنیم فردا دیگه رژیم صهیونیستی حمله نکنه، این معادل شکست کامل پروژه آمریکا و اسرائیل. یکی میگه خب شما احمق بودید، زدید اینجور خرابی بار آوردید، آبروتون هم رفت، چیزی هم ندارید. پس خود این کار معادل پذیرش این شکست کاملا روشن. و حالا نوبت ماست. نوبت ما چی هست؟ نوبت ما این است که ما به هیچ وجه با آمریکا در منطقه نباید امکانات حضور و طراحی و به اصطلاح شیطنت بدیم. ما پروژمون حذف آمریکا از منطقه است. این خیلی پروژه بزرگی است و لذا در این پروژه ما توفیق بزرگی پیدا کردیم. اگر همین فردا این جنگ متوقف بشه و طبیعتا ما استراتژی هامون در مورد گفتم سازمان ملل، در مورد آژانس، در مورد NPT، در مورد توسعه صنایع هستیمون، سایر صنایع ما، من به نظرم فضای بسیار جالبی پیدا خواهد شد. اصلا دیگه کسی
سالن اتفاق موضوعه، کسی نمیتونه بگه که شما اینو بکن اونو نکن، اون برو همون. یعنی یه مذاکره هم به نظر شما اصلا مثلا مذاکره با اینا معنا نداره. فوقش سازمان ملل میتونه بیاد بگه آقا شما تعلیق کردید چجوری میتونید تعلیق رو برگردونید، شما مذاکره میکنید با سازمان ملل. سازمان ملل مشروعیت داره، مذاکره میکنیم، اون اشکال نداره. خیلی از مسائل شفاف شد، خیلی شفاف شد، خیلی شفاف شد. و من حالا در اینجا میخوام بگم که نهایتاً یه پدیده‌های دیگری هم این پدیده به اصطلاح قول فرنگی تریگر میکنه، را میندازه. این قرن گذشته قرن ناکامی‌های بزرگ بوده، این اصطلاح مال برژنسکیه، گراند فیلیرز. خب رژیم شوروی سابق آمد تو افغانستان شکست خورده رفت، ناتو و آمریکا آمدن در افغانستان شکست خوردن رفتن، و همچنین در مورد عراق و کویت اینا چیزایی که فکر میکردن اونجور اتفاق نیفتاد، حالا یه دستاوردهایی داره. مسئله اوکراین و مسئله روسیه، اونا فکر میکردن روسیه به سرعت تقسیم میشه، در این حرفایی که اولیه میزدن. خب اینجور نشد. حالا صحبت سر اینه که چقدر از زمین بهش بدی راضیش کنی. من فکر کنم یک شکست بزرگ و ناکامی بزرگ در مورد خود پروژه رژیم صهیونیستی است. یعنی این رژیم که اینقدر خرجش کردن که بنا بود منافع آمریکا و غرب در منطقه نگه بداره، الان هزینه‌زا شده. تنها نیروی نیابتی منطقه. این اصطلاح آقا معظم رهبری بسیار دقیقی است. تنها نیروی نیابتی منطقه است، مثل سگ هار میفرستنش پاشه بگیره، ولی این سگ هار دندون مندوناش داره میریزه. و من به نظر این پدیده خیلی مهمی است. این آغاز همون مطلبی است که افول این رژیم و اصلا یک نقشه جدید برای منطقه خاورمیانه است. معناش این نیست که آمریکایی‌ها دست از مطالبه سیطره در منطقه برمی‌دارن، اما در مقابل ناکامی بزرگ مجبورن تسلیم بشن. حالا یه راه دیگه باید شروع کنن پیدا کردن. این به نظر من آثار پیروزی‌های ما خواهد بود. پیروزی‌های ما میتونه خیلی چیزا رقم بزنه، همونجور که در جنگ تحمیلی پیروزیمون خیلی چیزا رقم زد و گذشته از منافع ملی که برای ما داره و امنیت ملی و عمق‌های ملی که داره، برای افق‌های تجربی ملت ما هم خیلی مهمه. این ملت وقتی در طوفان‌های مختلف وارد میشه و سربلند در میاد، تجربیات عظیم تاریخی پیدا میکنه و من به نظرم آینده بسیار زیبایی برای ما هست. ما البته باید خویشتن‌دار باشیم. یه نکته هم شاید تو ذهنم آمد، من فکر کنم با شما همینجا بحث میکردیم راجع به حمله‌ای که اوکراین به روسیه کرده بود و من بحث کردم این تکنولوژی که اینا به کار گرفتن ترکیبی از این ریز برنده ها و امنیت و اینها، این کاملا میتونه جاهای دیگه تکرار بشه. دقیقاً این ما با هم بحث کردیم. بله. این دقیقاً در مورد ما تکرار شد. به این البته تکنولوژی قابل استفاده علیه خودشون هم هست. یعنی به نظرم مقاومت اکنون باید روی این تکنولوژی سوار بشه. این تکنولوژی به مقاومت امکان میده تو داخل نیویورک هم کار کنه، توی انگلیس هم کار کنه، تو آلمان هم کار کنه. یعنی دیگه ابعاد عملیات مقاومت لازم نیست که مرزهای خاصی باشه. اینها یه تکنولوژی رو اختراع کردن، نمیدونستن که این به درد ما میخوره. ولی ما غافل شدیم. البته الان جلوشو میگیرن، اما این از اون چیزایی است که کی جلوشو میگیره؟ یعنی ما غافل شدیم. الان نیروهای ما دارن جلوی این توطئه رو میگیرن، عناصرش کشف کردن. من به نظرم 2 فراخوان اگه به مردم حاشیه کویر ما داده بشه، اینا 24 ساعت دیگه هر چیزایی که اون وسط ریز پرواز میخوان در بیارن همه رو جمع میکنن میارن، تو دارن جمعش میکنن. منتها این تکنولوژی خیلی خطرناکی است. همین الان تو ذهن اومد که من با شما راجع به همین صحبت کرده بودم. انشالله خداوند آینده بسیار روشنی رو برای ملتمون تمهید میکنه. خویشتن‌داری به قرص بودن. ما اهل جنگ نیستیم که شروع کنیم تجاوز، ولی از جنگ نمیترسیم. نترسیدن یعنی همین. یعنی بخصوص برای نسلی که جنگ قبلی رو ندیده،
بعضی تق و توقایی که تو فضا میشه و اینا، بچه‌ها میترسن، بچه‌ها میگن طبیعی اصلا، ولی همدیگه رو با صفر داشته باشیم پیروز میشیم انشاءالله. برخی آقای دکتر معتقد هستن که ما چه اگر وارد فضای مذاکره میشدیم و چه نمیشدیم، حتما این جنگ پیش بینی شده بود و اتفاق میافتاد. از جمله پیش از شما آقای سردار رضایی معتقد به این تحلیل بودن. آیا شما هم قائلید که این جنگ یک جنگ مسجل قطعی بود، فارغ از اینکه اصلا وارد مذاکره بشویم یا نشویم؟ به حال عنوان مذاکره عنوان به اصطلاح مقوله به تشکیکی هست، یعنی عنوان سوء استفاده شده ای هست. آمریکا مقصودش این بود که ما حرفش قبول کنیم، گوش بدیم، تسلیمش بشیم. خودش هم گفت که من وقتی که حمله به ما شروع شد طرف صهیونیستی، با یک قمپوز خیلی پیروزمندانه آمد گفت من گفته بودم 60 روز، الان 61 روزه، حرف ما رو باز قبول کنید. خب این که مذاکره نیست، پس اصلا صحبت مذاکره یه صحبت غلطی بود. در این حال به نظرم روش ما روش خیلی معقولی بود. گفتیم خیلی میخواد میگی مذاکره دیگه، مذاکره یعنی ببینیم حرف هم دیگه چی هست، نه اینکه حالا الزاما به یه توافق برسیم. برای آمریکا مذاکره این بود که هر چی من گفتم قبول کنید، تسلیم بشید. اصلا ترامپ وقتی که برجام رو پاره کرد گفت که نگران نباشید، من کاری میکنم ایران بیاد جلو من زانو بزنه، التماس کنه با من صحبت کنه. دقیقاً این روحیه بود که ای داشت. به این تنها اشتباهات اون نیست، این آدم پر از اشتباه ناکامی، حالا یکیش اینجوری هست، یه مقدارش هم مربوط به حالات روانی خودشه. همین من با دقت رژه او رو در مقابل چیز در آمریکا سابقه نداره، رژه نظامی، حالا چیز مهمی نشون نداد و میخواست به اصطلاح بگه که من قدرت نظامی آمریکا نشون بدم. اونقدر گرفتار مسائل داخلی بود که پوشش های خبری شاید به اندازه 1/100 پرداختن به این که مسئله توان نظامی آمریکا چی است. همه رفتن سر این که این مسائل داخلی چی بود. خودش هم عمدتاً راجع به مسائل داخلی خودشون صحبت کرد. خب یه همچه آدمی اصلا دنبال مذاکره نبود، اسم این مذاکره بود. اون برداشتی که شما نقل فرمودید به نظرم برداشت درستی بود. اینا دنبال این بودن، میدونستن که ما تسلیم بشه نیستیم، فقط یه احتمال میدادن استیصال رو. میگفتن در برجام یا تجربه‌ای داشتن که حالت استیصالی پیدا شد، خیلی چیزای بی ربط رو به ما قبولوندن، ما امضا کردیم. فکر کردن این بار هم این حالت استیصال شاید مثلا به یه شکلی وجود داره. گفتن میترسونیمشون، مستاصلا دلارشون هر روز بالا میره، اوضاع اقتصادیشون خرابه، مردم ناراضی هستن فلان و همان. این به اینا گفت که خب بد نیست که بترسونیمشون، پس اینا مذاکره‌ای که اسمش گفتن این بوده مقصودشون. خب این حتما منجر به جنگ میشه، معلوم بود که به ما حمله میکنن. و با اتفاقات پیش از اون، یعنی کاری که آژانس کرد، گروسی کرد، اون گزارشی که منتشر کرد، قطعنامه‌ای که در شورای حکام مصوب شد و بعد از جنگ اتفاق افتاد، اینا به نظر شما رابطه‌های مستقیم، یعنی کاملا یک پکیج و یک سناریوی واحده، کاملا محسوس بود که دارن زمینه رو برای این کار میپزن. و به خصوص مواضعی که 3 دولت اروپایی بی‌خاصیت گرفتن، این خیلی برای من جالب است. مثلا دولت آلمان یه همچین موضوعی بگیره، دولت فرانسه که در حال افول، انگلیس، یعنی اینا کاملا محسوس بود که همه امکاناتشون رو بسیج کردن که اولا ایران رو بترسونن، بگن ماشه هست، بگن اسنپک هست، بگن میزنی، بگن میگیریم فلان حرفا، و بعد دیدن که اینا از ایران همچین پاسخ تسلیمی احتمال نمیدن بیاد. بنابراین همونجوری که اشاره فرمودید مسئله حمله به ما یک گزینه حساب شده بود و اینا مدت‌ها روش کار کردن و آمریکا و اروپا و اینا با رژیم صهیونیستی کاملا هماهنگ بودن. من